مطمئناً شما عزیزان و گرامیان دانش آموز و علم آموز در علوم غریبه در مورد لشکر ابلیسی خیلی شنیدید و محال هست که در مورد لشکر ابالیس کسی چیزی نشنیده باشه. امروز میخوام مقداری در مورد این لشکر با شما صحبت بکنم و به اصطلاح یک مقداری این رو برای شما بازتر بکنم تا آگاهیتون نسبت به این لشکر زیادتر بشه. شاید کمتر براتون صحبت کرده باشن در این مورد. با من همراه باشید در ادامه تا این مطلب رو به طور کامل براتون شرح بدم. با درود و احترام و با نام و یاد دادار پایدار حضرت پروردگار یگانه و با آرزوی تندرستی برای شما همراهان و گرامیان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید تندرست و بدور از ناراحتی و مریضی باشید. با تندرستی همراه باشه زندگیتون. همواره توصیه کردم اگر میخواید به درجه های بالای مخصوصا درگاه های نور و لطف خداوند براتون باز بشه به پدر و مادر و بزرگترها خدمت بکنید. عزیزان و گرامیان، مطمئناً خیلی شما در حالا کسانی که مخصوصاً در ماوراء الطبیعه یا حالا علوم غریبه و اینها کنکاش کردن و جلو رفتن، حتی اونهایی که شاید در این راه کنکاش نکردن، با یک مسئله‌ای به نام ابلیس و این اصلا موجوداتی که خودشون رو لباس دیگری میپوشونن، یعنی چرا به اونها میگن ابلیس؟ حالا این رو من بهتون میگم. اسمشون رو شنیدید، گفتن فلان کس، اصلا در مسئله های ما هست که میگن فلان آدم مثل ابلیس میمونه. حالا چرا میگن مثل ابلیس میمونه اینو براتون توضیح میدم. پس مطمئناً خیلی از عزیزان با این مطلب آشنا بودن، گوششون به این مطلب آشنا شده. ولی حالا چرا میگن ابالیس و چرا میگن ابلیس؟ نگاه بکنید. ابلیس و بلس از لباس میاد دیگه، یعنی یه چیزی که شما واقعیت نداره و او را به صورت غیر واقعی بنمایانید. یعنی چی؟ یعنی مثلا بر فرض مثال شما یه آدمی که تو بدنش زخمه، برای اینکه اون زخمها دیده نشه یا برای اینکه اون آدم رو سالم نشون بدید، میاد لباس تنش میکنید، تن اون آدم میکنید و اون آدم رو به شکلی نشون میدید که شما دلتون میخواد. این لشکر ابلیسی و لشکر به اصطلاح فریبکار که کار اصلیشون فریب دادن هست و چیزهایی رو به شما میان نشون میدن که اصلا واقعیتی نداره یا واقعیتش کمه و ممکن هست از راه‌های بسیار زیادی وارد بشن تو زندگی شما. مثلا ما در طول تاریخمون داشتیم آدم‌هایی که بسیار بسیار پرهیزگار بودن و این آدم‌های پرهیزگار در طول زندگیشون به وسوسه‌های ابلیس چیکار شدن؟ به راه اصطلاحاً غیر انسانی رفتن. مثلا مثل کی؟ مثل به اصطلاح حکیمی که در قدیم وجود داشته و اصطلاحاً این حکیم زمانی که بسیار بسیار زاهد بوده، عابد بوده و حالا ابلیس میاد پیش اون و گولش میزنه دختر پادشاهی رو. به اصطلاح زمانی که میارن پیش او، این طبیب اونقدر، این حکیم اونقدر عابد و زاهد بوده که مستجاب الدعوه بوده، کسی بوده که خداوند به او قدرت شفا داده بوده. این موجود ابلیس میاد و به او میگه که شما یه آدمی هستی که خب هر کاری بکنی مطمئنا خداوند از تو میگذره و نمیدونم اینها، و اون رو گول میزنه. دختر پادشاهی بوده که اون دختر پادشاه کور بوده و میگن در یه جایی فلان کسی هست و دختر رو میتونه بیناییش رو به دست بیاره. بعد همون شرطی میذاره من با اینها کاری ندارم. بعد اون رو میارن و اونجا ابلیس به این فرد میگه شما باید چی کار بکنی؟
این رو بهش یک تجاوزی هم بکن، دختری به این زیبایی قبل از این چشماش رو خوب بکنی بهش تجاوزی هم بکن. و تجاوز میکنه، بعد میگه ای بابا اون که شما رو مثلا حالا که شفا پیدا کرده دیده و شما که هستید بعد بکشو و اون رو بدین وسیله به برطی نابودی و مرگ بره. یا یکی از اونها بلعم باورا در تاریخ مخصوصا یهودیت خیلی خیلی آشناسیم. بلعم باورا اصطلاحاً کسی بوده که میگن مستجاب الدعوه بوده و خدا هر چی میگفته عمل میشده و ابلیس میاد اون رو گول میزنه و میگه که شما که حالا به اصطلاح اینقدر زبانت به دعا میچرخه و مستجاب الدعوه هستی، چیکار کن؟ حالا برو موسی رو نفرین کن، مطمئناً شما چون این قدرت رو داری و این به اصطلاح قدرت رو خداوند به شما داده چون از دعا بدی، برو در فلان کوه اونجا نفرین بکن و فلان پول رو مثلا از فرعون بگیر و اینها. بعد میگن حتی خر بلعم باورا تو اون به اصطلاح کوه بالا نمیرفته، حالا این خر رو کشون میبره یا میکشه یا چه میشود، میگن خرش اسلام بهشتی شد خودش بهشتی عاقبت به خیر نشد. حالا اینا مثال هست. منظور که این ابلیس این کارها رو میکنه. خیلی جاها از روی عبادت و زهد شما میاد به شما غروری رو میده، میگه حالا که شما اینجوری هستی دیگه مثل شما کسی نیست و چرا باید همیشه بگوییم که از شر غرور و منیت و تباهی غرور به خداوند پناه میبریم. این علتش همین هست. این خطرناکترین نوع لشکر هست در فرزندان ابلیس. یعنی ابلیسیان همشون خطرناک هم. این لشکر اصطلاحاً ابلیسی وسوسه کننده شون از همه خطرناکه. حالا این لشکر نوعهای مختلفی داره. خناسیان هستن، خدمت شما عرض کنم طماطمه هستن و مدل های مختلف. مثلا یک مدلی از همین نوع دارن که بهش میگن اولاد سمندون. مثلا زهر سیدوک هست. اینها مختلف هستن. حالا در دخترانش همچنین، در پسرانش همچنین. و به اصطلاح من در برنامه دناهش گفتم که در اونجا صحبت براتون کردم، گفتم یکی از خطرناکترین نوع فرزندان ابلیس این اولاد دناهشه هستن. حالا در ادامه براتون در مورد 2-3 نوع صحبت میکنم که بیشتر این رو بدونید و بدونید که از چه راههای ممکن هست که به زندگی شما وارد بشن. تا اینجا رسیدیم. اگر میبینید که این کانال براتون حالا نوآوری داره یا سعی میکنه آگاهی رسانی رو بکنه که حالا شاید واقعی تر باشه، زحمت بکشید برای حفظ و ادامه راه کانال و اینکه ما رو هم انرژی داده باشید و ما هم پر انرژی تر این راه رو ادامه بدیم. زحمت بکشید 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما زحمت بکشید بگذارید و حتما لایک رو بزنید عزیزان، یادتون نره. عزیزانی هم که عضو نشدن حتما عضو یا سابسکرایب بکنن، خوشحال میشیم در جوار عزیزان باشیم. و حتما این زنگوله رو عزیزان بزنید. این زنگوله بسیار بسیار مهمه برای کانال و برای خودتون. به محض اینکه لایف های پرسش و پاسخ گذاشتیم یا برنامه جدید گذاشتیم، سریع ترین زمان به شما اطلاع داده میشه که بیاد هم برنامه رو ببینید، هم در لایف اگه پرسش و پاسخی بود برسید و از اون بهره مند بشید. عزیزانی هم که میتونن در خارج هستن از طریق گزینه سوپر تانکس کانال رو حمایت بکنن. بسیار بسیار باعث افتخار هست این که به کانال حمایت میکنید کانال رو و کمک میکنید عزیزان. بریم سراغ مهمترین قسمت بحث. حالا من اولین بحث گفتم شاید خیلی آسان ندونن این ابلیس چی هست. نگاه بکنید دوستان. اولا بهتون بگم که این از کجا وارد زندگی شما میشه. یکی از مهمترین جاهایی که این لشکر ابلیسی وارد زندگی شما میشن سحرهای محبته. از سحرهای محبت، از دعاهایی که شما میرین محبت میگیرید، دعای محبت، اون دعاهای محبت رو توشو باز بکنید. حالا اونهایی که قرآنی هستن کاری ندارم، ولی اکثر چیزهایی که من دیدم از کتاب‌های مثل کتاب‌های تمتم، کتاب‌های مثلا کتاب‌های بعضی کنزها و کتاب‌های مختلف دیدم در مورد لشکر اصطلاحاً وسواس و ابالسه داره صحبت میکنه.
این لشکر وسواس و ابالسه که این وسواسی ها باز جز ابالسه ها هستن، یعنی ابالس یک لشکر بزرگیه، یک پیرامون بزرگی داره، این وسواسی ها جز اونها هستن. یکی از مهمترین جاهایی که میتونه وارد زندگیتون بشن همین سحرهای محبت هستن. چرا من میگم با اینها وارد زندگی زناشویی نشید؟ به خاطر همینه. زندگی زناشویی وقتی برید یک کاری، یه جایی دعایی سحری چیزی بگیرید که این وسواس خناس، این لشکر اصطلاحاً خناسیا داخلش باشه، لشکر ابالس داخلش باشه و وقتی وارد زندگی شما بشن دیگه زندگی شما رو میکنن جهنم، دیگه از اون نمیتونید در بیاد. یکی از چیزهایی که میتونن وارد زندگی بشن سحرهای فروش مثلا املاکه. دارم اینجا اشاره میکنم، میگم سحر، نه هر چیزی که برای فروش املاک میگیرید اون هست، نه، بعضی از اسحار هست که شما میبایست برای این که اون رو بتونید بفروشید باید یک صحنه رو در چشم مردم پدید بیارن یا یک اصطلاحاً در ذهن مردم یک تلبیس رو انجام بدن، یک زیبایی رو به چشم بیارن که اون زیبایی باعث بشه که مردم جذب بشن یا وسوسه بکنن و اون چیزی رو که هست در ذهنشون زیباتر جلوه بدن. پس این دو مورد از موردهای خیلی مهم است. یکی از چیزهایی که ممکنه لشکر ابالسه به شما بچسبه، در برخی از کنوز، از گنج ها، برخی، دارم میگم برخی، باز بعضی نمیان بگن آقا هر گنج اینجوری، نه، در بعضی از قبرستان ها و گنج ها این موجودات ابالسه موجود هستن بر روی گنج ها. چجوری عمل میکنن برای شما؟ شما وقتی میاید میخواد یک جنسی رو دست بزنید، به چشم شما چیزهای ترسناک نشون میدن، مثلا مغز شما رو منحرف میکنن، یه سری چیزها بهتون نشون میدن که غیر واقعیه. اصطلاح مغز شما رو سیمیا میکنن، جادو در ذهن شما پیش میارن که شما گمراه بشید، شما از اونجا فرار بکنید یا این مسائل. از اینجا ممکنه برای شما پیش بیارن این مسائل رو. و خب یکی دیگر از جایی که ممکنه بهش دوچار بشید غرور و منیت عزیزان. در غرور و منیت، کسانی که به غرور و منیت دوچار میشن، غرور چیز بدی نیست ولی اگر به منیت و خودخواهی و خودمحوری مبدل بشه بیچاره میکنه انسان رو. شما ممکنه یک انسان بسیار وطن پرست باشی، غرور ملی داشته باشی، ولی اگر همین غرور به فاشیست تبدیل بشه، به یک آدمی باشید که فاشیست بشید، منیت داشته باشید، بگید من برترم دیگران نه، دقیقاً میشید مقابل همون آیه‌ای که میگه هیچ کس در مقابل خدا برتر نیست مگر تقوا داشته باشه. تقوا یعنی محبت، یعنی عشق، یعنی به خاطر خداوند و خودت به دیگران محبت کردن، از خداوند نه به خاطر اون صفاتش ترسیدن، از عشق خداوند ترس که عشق خداوند رو از دست بدید. این میشه تقوا. متوجه شدید؟ پس یکی از جایی که میتونه دیگه بهتون بسیار اینجا خطرناکه این پله، یعنی غرور و منیت و تباهی که به صورت بعضی جاها بیشتر هم دعانویسا، اینایی که چیز هستن، به این ابالسه دوچار میشن عزیزان. دعانویسا، اینایی که میبینید میگن آقا من فقط منم، بقیه هم خرابند، بقیه نمیدونم راه بد میرن، همه من هستم، من اینم، من آنم، من قلم میزنم، نمیدونم همه قلم ها میگیره، همه نفس ها میگیره و اینها نمیدونن که در دام این ابالسه گیر میکنن و اون چیزایی که فکر میکنن موجودات خوب هستن این ابالسه است، میچسبه بهشون و بیچارهشون میکنه. حالا معمولا کدوم ابالسه بیشتر دم دست آدم ها هستن؟ بیشتر ابالسه این اولاد تماتم هستن. این تماتم یکی از اولاد الابلیسه، ملک تمتم یا حالا تمتم یا بعضی میگن تمتم، حالا زیاد این تمتم تمتم تمتمش فرق نمیکنه که شما بفهمید آن تمتمه یا تمتمه. حالا بیشتر به تمتم میگن، حالا بعضی میگن تمتم. این یک موجودیه و حالا من این رو ندیدم ولی چیزی که از یکی از دوستان شنیدم موجودی است، دقیقاً من مشابه این رو دیدم در لشکر ابالسه ولی خود این موجود رو من ندیدم. یه موجودیه، اون چیزی که میگن گوشش به این صورت تقریبا اینجوری، صورت تقریبا یه مقدار اینجوری داره با
این چیزی که تعریف برای من کردم من خود این موجود رو عرض میکنم ندیدم، به این صورت هست و شبیه تقریبا سری مانند بز، یه مقداری پهن‌تر و شاخهایی که به این صورت هست. این رو چیزی که تعریف کردن و خب چشمهایی که به این صورت هست و هیبت ناجوری که حالا شاید چشمانی قرمز، عرض میکنم اینها از اولاد ابلیس هستند و جز اولاد برجسته ابلیس. این یکی از اصطلاحاً اولاد برجستش هست، این تمتم یا تمتم. اولاد تماتم بیشتر در دم دسترس هستند در لشکر ابالسه و حالا لشکر اصطلاحاً فریبکار. از لشکر دیگه ای که بیشتر زیاد هستن اولاد سمندون هستن و زیاد دم دسترس هستن که من نمیدونم دوستان عزیز یک موجودی رو در دهه 70 اصطلاحاً تلویزیون نشون میداد، یک سریال برنامه کودک بود اگر یادم باشه، یه موجودی اونجا بود، موجود قد کوتاه بود، خدا بیامرزه که از بازیگران عزیز اون نقش رو ایفا میکرد. یه موجودی بود سرش 2 شاخ کوچولو داشت. این سمندون اونقدی نیست، سمندون بزرگه، حالا چیز هیبتش خیلی بزرگتر از اینه، ولی اونجا نگاه بکنید چه اعمال و رفتاری انجام میداد. اینم کارش همینه، اینم فقط جز اولاد اصطلاحاً ابلیسیه، کارش فقط همین لباس فریب پوشوندن، همین فریب دادن، کارش همینه و کار دیگه هم میکنه. ممکنه در نفاق و اینها هم کار انجام بده که بیاد فریب کاری بکنه در نفاق، بیشتر در کارهای محبت و اینا این کارا رو انجام میده و همین چیزهایی که عرض کردم. یکی دیگر از اولادی که بیشتر دم دسترس هست و خیلی جاها که من دیدم متاسفانه ظاهرین ازش استفاده میکنن، این اولاد دنهش هستن یا دنهش هستن. خود این دنهش هم براتون در یک برنامه توضیح دادم، حالا میگم در انتهای همین برنامه براتون بگذارن و بیشتر اون چه که ما میبینیم از کردم زهرا سیدو که هست اون هست و مختلف هستن. دختران ابلیس هست، مشفقه هست، زیتونه هست، خدمت شما عرض بکنم که انیتا هست، اینا هم هستن، ولی بیشتر در اون چیزی که فریب دهنده هست و لشکر ابالسه بیشتر از اینها استفاده میشه و شاید شما نام این سمندون رو نشنیده باشید، ولی مطمئنم این اصطلاحاً نام تمتم رو شنیدید یا تمتم رو شنیدید و نام دنهش رو حتما شنیدید. ولی بدونید که در لشکر ابالسه سمندون، دنهش یا دنهش و تمتم، اولاد تمتم یا تمتم، بیشترین نقش رو در فریب بازی میکنن. بعضی از مختلف های دیگه هم هستن که نقش دارن و حالا شاید در برنامه های آتیه در مورد تک تک اونها صحبت بکنم. فقط بدونید عزیزان، خدا نکنه که به لشکر ابلیس، اونهایی که کارشون ملبس کردن و فریبکاریست، دوچار بشید. برعکس اون که خیلی ها فکر میکنن اینها کار خاصی انجام نمیدن، بنیان زندگی رو اینها از هم میپاشونن. یکی از موجوداتی هستن که به شدت کسی که میخواد اینها رو بندهاش رو پاره بکنه سخت این کار میشه انجام بده. شما اگر مثلا یه موجود سحری بیاد برای چه میدونم سحر نفاق یا سحر مرگ و اینها، شما اون رو خیلی راحت‌تر میتونید از اولاد ابلیس، از این لشکرهایی که عرض کردم، از سرتون باز بکنید. مخصوصا تماتمه، مخصوصا اولاد دنهش، اولاد سمندون و اینها بسیار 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 خطرناک هستند. وقتی وارد زندگی میشن به این آسونی از زندگی نمیتونه کسی اونها رو بیرون بکنه و وقتی هم وارد میشن عزیزان تا سر منزل مقصود شما رو به نابودی پیش میبرن. سعی بکنید عزیزان در زندگیتون این 3 کاری که میگم رو رعایت بکنید. غرور و منیت و خودخواهی رو از خودتون دور بکنید. سعی بکنید به پدر و مادرتون لطف و مرحمت بکنید، وظیفتون اینه. و سعی بکنید عزیزان به دیگران محبت بکنید.
این 3 تا کار رو شما انجام بدید، اولاد ابلیس راهی پیدا نمی‌کنن در مقابل شما. و عبادت و اینها مسئله شخصی است، اما اینایی که بهتون گفتم مسئله عمومی است و خداوند عشق مطلق و کسی که عاشق و مهر می‌ورزه رو دوست داره، یادتون نره. و بالوالدین احسان. اینایی که بهتون توضیح دادم، اینایی که بهتون عرض کردم، امیدوارم براتون یک درسی باشه. سراغ سحر ازدواج، سحر نمیدونم عشق عاشقی، سحر فساد، این آتش‌قال بازی‌ها نرید. خانم‌های گرامی، عزیزان من، نرید سمت اینا. با اینا زندگی رو آغاز نکنید، بیچاره‌تون میکنن. از ما گفتن و از من پیشنهاد. مطمئن هستم برید چند سال بعد باز باید رجوع بکنید به یک نفر تا شما رو از مکافات در بیاره، ولی اون موقع بسیار بسیار دیر خواهد شد. اینها در نطفه فرزندان شما شریک میشن. قبلا بهتون توضیح دادم چجوری ها. اون برنامه رو برید ببینید که چگونه نطفه شما رو درگیر میکنن. پس لطف بکنید عزیزان، به خودتون، به خانواده‌تون دنبال این مسائل نرید. امروز ما درسمون فقط برای آگاهی رسانی است و برای سطح دانش شماست که بدونید و از این مطلب انشالله درس کافی رو ببرید. کانال رو حمایت بکنید عزیزان. سپاسگزارم از شما گرامیان که به هر ترتیبی شده کانال رو حمایت میکنید. کانال به شدت به حمایت شما نیاز داره و تا برنامه آتیه و زمان دعای نیمه شب دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.